امروز چهارشنبه 3 ایول است و به بینندگان عزیز رادیو آزادی درود میفرستم از قرارگاه دفتری مرکزی رادیو آزادی در پراگ و سپاس میگویم به همه شما از اون که هر صبح بر وقت خبرهای ما رو انتظار میشوید. امروز در پراگ هوا ابری بوده، انتظار میرود که حرارت روزانه تا 24 درجه را تشکیل نماید. در مسکو هوا بارونی و تا 19 درجه گرم خواهد بود. در سنت پترزبورگ نیز امروز بارون میبارد و تا 18 درجه گرم میشود. در دوشنبه هوای ابری و غبارآلود میشود. احتمال دارد که در دام روز گرمی به 32 درجه برسد. آب و هواشناسان پیش بینی کردند که تاجیکستان را باد افغانی فرا بگیرد. از 3 تا 5 ایول در تاجیکستان حرارت کمی پست می رود. گفته می شود خاکریزیش اساساً در جنوب کشور در نظر است. در نویه‌های کوهی باشد بارانی کوتاه مدت می بارد. روز گذشته کمیته حقوق بشری سازمان ملل در شهر ژنو گزارش رسمی هیئت نمایندگان حکومت تاجیکستان را درباره وضع حقوق انسان بررسی کرد. در جلسه چندی از نمایندگان سازمان‌های مخالف دولت تاجیکستان هم شرکت نمودند. دیروز یوسف رحمان داستان کل تاجیکستان و رئیس هیئت با معرفی هیئت حکومت گفت که حکومت همیشه برای اجرای تعهدات بین‌المللی‌اش برای رعایت حقوق انسان توجه خاصه دارد، اما نشست در زمانی صورت می‌گیرد که حکومت تاجیکستان برای سرکوب مخالفان، محدود کردن آزادی بیان و حقوق دینی پیوسته تنقید می شود. یوسف رحمان درباره مبارزه با شکنجه صحبت کرد و گفت که همه حقوق متهمان هنگام بازپرسی رعایت می شود و کسی حق ندارد با متهم بدرفتاری کند. داستان کل تاجیکستان درباره حقوق مذهبی گفت که قانونها به هر کس حق می‌دهد پیروی هر گونه دین باشند و یا به دین اعتقاد نداشته باشند. و افزود در تاجیکستان بیشتر از 4000 اتحادیه‌های دینی و بیش از 70 سازمان دینی ثبت نام شده است. یوسف رحمان افزود که در تاجیکستان هیچ کسی را مجبور نکردند که ریشش را بگیرد و یا ریش نماند، اما چون این گزارش‌ها زیادند و چندین نفر گفتند که میلیساها به آنها امر دادند که ریششان را بگیرند. داستان کل گفت که گزارش‌ها درباره اثر زنان کشیدن حجاب اساس ندارد. عین زمان خودی مقامات گفتند که با زنانی که لباس دینی میپوشند کارهای فهماندهی میگذرانند. با وجود گزارش‌ها درباره مشکل شدن فعالیت سازمان‌های غیر دولتی، یوسف رحمان گفت که هیچ گونه مانعی در راه آنها گذاشته نشدند. بعداً فوتین پازارتیز عضو کمیته صحبت کرد و از آن اظهار نگرانی نمود که حکومت تاجیکستان نه همه بندهای عهدنامه را رعایت میکند. او زندانی کردن زید سیدوف را غیر قانونی نامید و گفت که حکومت تاجیکستان به درخواست‌های سازمان ملل درباره او بی پاسخ گذاشته است. بینندگان عزیز، تفصیلات سوال و جواب نمایندگان مقامات تاجیکستان با کمیته حقوق بشری سازمان ملل را می توانید به طور کامل در وبسایت رادیوی آزادی بخوانید. ضمناً این دومین وضع بررسی حقوق بشر در تاجیکستان بعد جلسه کمیته حقوق انسان در سال 2013 می باشد. وزارت امور داخلی تاجیکستان میگوید که یک نابالغ متهم در آتش زدن دختر 6 ساله در دوشنبه ناقص العقل بوده است و برای همین او را به شفاخانه روانی بردند. وزارت روز 2 ایول با نشر یک بیانیه رسمی نوشت که نابالغ سنت الله اوچیلدیف که دارای بیماری فلج معده سر و ناقص العقلی است در مؤسسه دولتی مرکزی جمهوری سلامتی روانی کودکان و نورسان بستری کرده شده زیر نظارت طبیبان قرار دارد. به قول وزارت امور داخلی، سنت الله 13 ساله در آتش زدن آسیا زلفانова نقش اساسی داشته است و قبل از آتش زدن با سگ‌هایش جبر دیده را ترسانده است. وزارت میگوید که سگ‌های سنت الله را بی‌ضرر و یا محو کردند. آسیا زلفانова را روز 19 ایون در باغ ملی نویه سینا آتش زدند و 65% بدن دختر سوخته است. حادثه را دادگاه نویه سینا تحقیق میکند. حادثه بسیاری ها را در تاجیکستان وحشت زده کرد و در شبکه‌های اجتماعی بحث‌های تندی را به میان آورد. آدمان خواستند گناهکاران جزای سخت بگیرند. مقامات 3 نابالغ را به این جنایت متهم میکنند. هر 3 ساکن جماعت چهارکاران نویه رودکی هستند و از 9 تا 15 سال دارند. پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین وزیر مدافع این کشور را برای تحقیق مرگ 14 عضو اکیپاژ کشتی زیر آبی به شمال روسیه فرستاد. روز 2 ایول پرزیدنت روسیه به وزیر مدافع سرگئی شویگو دستور داد که شخصا گزارش‌ها را آموخته سبب فاجعه را تشخیص کند. روز سه‌شنبه پوتین و شویگو سوختار در کشتی زیر آبی پژوهشی را که 1 ایول به وقوع پیوسته است بررسی کردند. در نتیجه آتش گرفتن یک دستگاه زیر آبی در بحر برنس 14 مالای روسیه جان باختند. افسران
در حدود آبهای روسیه در داخل دستگاهی بودند که برای آموزش قعر بحر به منفعت این کشور پیش بینی شده بود. دستگاه علمی پژوهشی هنگام انجام دادن کارهای نقشه‌ای در حدود آبهای روسیه در بحر برنز آتش گرفت گفته است شویگو. رسانه‌های روسیه با استناد به منابع خود خبر دادند که سوختار در نتیجه رسش کوتاه ناقل‌های برقی سر زده است. در وزارت دفاع روسیه گفتند که آتش در نتیجه عمل‌های فداکارانه گروه خاموش کرده شده است. دستگاه مذکور در حال حاضر در پایگاه نظامی سیورامورسک قرار دارد. کشورهای ابرقدرت عالم از ایران خواستند که به اجرای سازش هسته‌ای سال 2015 هم ادامه بدهد. یک روز پیش از آن ایران خبر داد که ذخیره اورانی غنی شده این کشور از معیار در سازش بیشتر شده است. روز 2 ایول وزیر کارهای خارجه آلمان، بریتانیا، فرانسه و رئیس سیاست خارجی اتحادیه اروپا از ایران درخواست نمود که سازش هسته‌ای را همانا اجرا نموده من بعد از پایمال نمودن بندهای این سند خودداری کند. روز 1 ایول آژانس بین‌المللی نیروهای هسته‌ای تصدیق کرد که ذخیره اورانی غنی شده ایران از 300 کیلوگرم بیشتر شد. سال گذشته آمریکا از سازش هسته‌ای سال 2015 که هدف از آن توقف بخش حساسی برنامه هسته‌ای ایران از دست کشید. در ماه می سال روان ایران اعلام کرد که تولید اورانی غنی شده را توسعه می‌بخشد. خبرگزاری مردو و میدیا امرو اطلاع می‌دهد که دادگاه نویه اکتبرسکی جمهوری مردو زن 36 ساله زاده تاجیکستان را به حبس پیشکی حکم نموده است. از این زن عبداللهیوا نام برده می شود. در خبر آمده است که او در کشتاری همسایه‌اش در تاجیکستان متهم می شود. به قول دادگاه عبداللهیوا 2 آگوست سال 2018 در شهر ترسونزاده با همسایه‌اش جنجال کرده با 12 ضربی کارد او را می‌زند. مقامات انتظامی 13 اکتبر گمانبر را تحت پایگرد قرار می‌دهند. زن متهم به کشتار و 26 ایون امسال در سارانسک بازداشت می‌کنند. فعلا عبداللهیوا در حبس است و مهلت بازداشت او 40 روز معین شده است. دادگاه عالی فدراسیون روسیه درخواست جانب تاجیکستان را برای استرداد عبداللهیوا بررسی دارد. افغانستان آخرین گروه محبوسان تاجیک را از زندانهای خود به تاجیکستان انتقال داد. شراف‌الدین امام سفیر تاجیکستان در افغانستان روز 2 ایول در صحبت با رادیو آزادی گفت آخرین گروه 8 نفره محبوسان تاجیک در زندانهای افغانستان هفته گذشته به تاجیکستان انتقال یافتند. اماموف از شرح جزئیات بیشتر خودداری نمود و تنها تاکید کرد که با ارسال این گروه در افغانستان دیگر هیچ محبوس تاجیک باقی نمانده است. در پاسخ به این اقدام افغانستان جانب تاجیکستان هم در نظر دارد به زودی گروهی از محبوسان افغان را از زندانهای تاجیکستان به افغانستان انتقال بدهد. شراف‌الدین اماموف ابراز داشت که مسئله انتقال 80 تن از محبوسان افغان که در زندانهای تاجیکستان به سر میبرند مورد بررسی قرار دارد. بر اساس سازشنامه میان دو کشور در مورد استرداد محبوسان، تاجیکستان نه همه محبوسان افغان را انتقال میدهد، زیرا به گفته شراف‌الدین اماموف طبق طلبات سازشنامه میان محبوسان افغان افرادی که به جنایت‌های مخصوصا وزنی زندانی شدند و به امنیت کشور تهدید میکنند انتقال نخواهند یافت. بنا به اطلاع سفارت افغانستان در دوشنبه فعلا بیش از 90 محبوس افغان در محبس‌های تاجیکستان نگهداری میشوند که عمدتاً برای قاچاق مواد مخدر و عبور غیرقانونی بازداشت و محکوم شدند. هر سال مقامات انتظامی از بازداشت قاچاقبران افغان گزارش میدهند و یا در مقابله با قاچاقبران مسلح آنها را میکشند. این زمان در کشور حدود 3000 پناهجوی افغان زندگی میکنند و 10 نفر دیگر درخواست پناهندگی کردند. و دیروز در بازی نیمه فینالی اول دسته منتخب خانم‌های فوتبالباز آمریکا منتخب انگلیس را با حساب 2-1 شکست داده به بازی نهایی جام جهانی فوتبال را خط گرفت. اکنون روز یکشنبه در بازی فینالی آمریکا با غالب قوه‌آزمایی دیگر نیمه فینالی که میان شوئد و هلند دایر میشود روبرو خواهد گشت. چمپیونات جهان در بین دسته‌های منتخب زنانه فوتبال در فرانسه دایر می شود. مسابقه دیگر فوتبال کوپا امریکا یعنی جام آمریکا است که در این روزها در برزیل جریان دارد. توجه همه به قوه‌آزمایی امروز میان دسته‌های آرژانتین و برزیل بود که در آن برزیل با حساب 2-0 آرژانتین را شکست داد. پاگو، پرو و چیلی برای راحت دوم جام فوتبال آمریکا رقابت می‌کنند. و بینندگان عزیز در اینجا یک اعلان داریم. رادیو آزادی آزمون بهترین ویدیو را زیر عنوان ده من آغاز میکند. خواهشمندان باید در یک نوار 1 دقیقه‌ای دهه خود را به جهانیان نشان بدهند و در این باره صحبت کنند. از طبیعت، آدمان، زندگی، مشکلات، همه چیز عجایب دهه خود در نوار نقل کنند. این نوار باید به یک سوال پاسخ بدهد که چرا جهانیان باید دهه شما را ببینند. نوار خود را میتوانید با واتساپ، ایمو و تلگرام طریق رقم های 420 724
05 66 81 و 420 724 05 39 59 به صفحه رادیو آزادی برای من بفرستید. مهلت تا 1 سپتامبر سال 2019 تعیین شده است. جایزه ها یکم ویدیو کامera، دوم پلنشت، سوم اسمارت فون است و بینندگان عزیز بیش تا بیت شاید جایزه نصیب یکی از شما خواهد گشت. طبق قرب اسعار خارجی که برای امروز از سوی بانک ملی تعیین شده است، $1 9.43 درهم، 1 یورو 10.66 درهم است و 1000 روبل روسی برابر است با 149.20 درهم. بینندگان عزیز با سپاس با یک شما برای همراهی. فراموش نکنید بعد از 3 ساعت دیگر بازم با شما ملاقات خواهیم داشت در تقدیم سرخط روز. تا آن دم خدا نگهدار و روزی خوب داشته باشید.